در بیان تعریف سیاحت. در اینجا افسوس وطن را خوردم که چرا باید ما مردم ایران همت نکنیم و میوه‌های ایران را در قوطی‌های حلبی بسته حمله به تمام دنیا نماییم و تحصیل لیره‌ها بکنیم. خارج شدنی از ایران به جز پشم و پنبه و تریاک آن هم خیلی کم چیز دیگر نیست و حالان که متجاوز از 200-300 قلم میتوان از محصول ایران حمله به خارج نمود. در تمام دنیا گردش نمودم. ابداً مثل هوا و نعمت ایران هیچ کجا دیده نشد. جواهری است در کهنه پیچیده. در کجای دنیا یافت شود خربزه گلگاب و هلوی خراسان و زردآلوی اصفهان و انار ساوه و انگور شاهرود و غیره و غیره. تمام اینها به غیبت گزاف فروخته می شود که سگ لندنی را در قوطی‌ها کرده می فروشند. نمیدانم چه بدبختی است که ما میوه خودمان را نمی توانیم بفروشیم. ناچار باید انگور را سرکه بسازیم و حالان که ممکن است سرکه را از هر میوه شیرین ساخت. چرا نسازیم شراب و به خارج حمل نکنیم و به قیمت گزاف نفروشیم؟ شراب در مذهب ما مسلمانان حرام است آشامیدنش، لیکن پولش که حلال است که صرف معاش حلال نمایند. چگونه رواست کناسی در خانه مجوس مباح باشد با اجرت قلیل و ساختن شراب برایشان حرام است با وجود قیمت گزاف؟ اعمال ما بیچارگان کوسج و ریش پهن است. حکم خداوند و رسول از بدو الی الختم یکی بوده است. مغازا میگویند رساله فلان مجتهد پس از فوتش جایز نیست. اگر حسب الامر خدا و رسول است، چیزی را که تبلیغ نموده اید چرا جایز نیست؟ و اگر بر حسب هوای نفس خود شرحی نوشتند، از ابتدا ما بدبخت ها چرا باید پیروی کنیم؟ چون پیغمبر ما صلی الله علیه و آله ختم همه انبیا بوده است، پس کلامش هم ختم کلمات باید دانست. تو خواهی آستین افشان و خواهی روی در هم کش. ضعف عقل بعضی به درجه‌ای است که فهم نمی کنند، یا غرور مانع است از تحقیق و تعمیق و یا خودپسندی مانع از ترک لذات است. آن وقت میگویند فلانی باید یا صوفی یا دهری یا فلان زهرمار است. از وقتی که بچه بودم تا کنون همین شنیدم که میگفتند فلانی بابی است. من حال تمام مذاهب تفتیش نمودی و عقیده بابی ها با اینکه بیپایی و حشلفه است ولی حداقل عملشان درست بودن با نوع خودشان است. به ما مسلمانان اگر کسی سیلی بزند مادام العمر با او دشمنی پیدا کرده در صدد تلافی هستیم و کمتر در عوالم گذشته بخشیدن می باشیم و بابی ها حرام می دانند تقاص را. علامت تشخیص چینی ها بلندی ناخن است که ابدا ناخن را نمی گیرند. هر یک نیم گره بلندی دارد، به این معنی که می گویند ما ملت بخور و بخواب هستیم. عمله باید ناخن بگیرد که مجبور است کار بکند. ماها محتاج به کار کردن نیستیم که ناخن بگیریم. فقرای چین بسیارند، سواری عموم مردم به دوش فقراست. چیزی مثل صندلی ساختند که از دو طرف دسته دارد. برای 10 شاهی اجرت مقدار 1 میل شخصی روی صندلی نشسته به دوش این بیچارگان سواری می کنند. اغلب دخترها را می فروشند. پیرزنها پرورش داده به فاحشه‌گری مشغولشان می دارند. و فطراً با این حال درست اعمالند. حتی فلان دختر اگر 1 قران فوق‌العاده عایده شود به مالکش می دهد و ابداً طمع نمی کند. معاملات تجارتی چین تماماً در قول و کلمه است. آنچه بگوید به عینه همان می کند. مثلا می فروشد فلان مقدار نمونه را معادل 100,000 تومان به شهر دیگر حمل می کند. بدون هیچ گونه کم و زیاد و ابداً تقلب ندارند.
و خیلی زود باورند، به عکس ژاپنی ها که متقلب و بدمعاملتند. از بمبئی هر کس که به طرفی عازم باشد، چند نفر دکتر به کشتی آمده آحاد و افراد عملجات را با مسافرین یکایک بررسی می کنند. هرگاه کسی علامت تبی هم داشته باشد، از کشتی خارج و به ساحل می فرستند. بعد از آن که معین شد احدی در آن کشتی ناخوش نیست، آن وقت کشتی عازم می شود. قبل از این که وارد بمبئی شویم معروف بوده به علاوه طاعون و وبا هم در بمبئی موجود است. پس از آنکه 3 روز در بمبئی ماندیم چیزی ندیدی و نشنیدی و نفهمیدم. همان جمعیت قدیم و همان اشخاصی که چند سال قبل دیده شده بود به جای خودشان به همان ایاب و ذهاب هستند، باقی بودند. گویا اغلب هندی‌های بی جسم جان از فرط گرسنگی و واهمه می‌مردند. اسبابی که حکومت فراهم آورده است اکثر باعث هلاکت این مردم شده است. مثلا در یک کارخانه اگر شخصی تب بکند، فوراً او را به مریضخانه میبرند. خانه و اساس البیت او را کاملا آتش میزنند. و همین اسباب وحشت مردم میشد و اکثر جاها به سبب کار و ترقی خودشان هیچ وقت لفظ طاعون را نمیگذارند منسوخ بشود. چنانچه عریضه به دولت دادند که وبا و طاعون از بمبئی خارج نخواهد شد مگر آنکه تمام شهر را آتش بزنند و شهری از نو بسازند. و چندین کرور خسارت آن را معین کردند. وقتی که از بمبئی وارد کراچی شدیم، عملجات پلیس داخل کشتی شده، اشخاصی که به کراچی پیاده می شدند به جز انگلیسی ها سایرین را به قرانتین می بردند و 1 هفته نگاه می داشتند. انگلیسی هایی که در هند هستند به نوعی کبر و غرور دارند که فرعون به پایشان نمی رسد. سبب این است که هر انگلیسی به هند یا ایران آمد دیگر میل نمی کند مراجعت به لندن نماید. خودشان را مثل چوپان نسبت به گله گوسفند می بینند. تحریراً فی لیل 5 شنبه 4 شهر رمضان المبارک سنه 1315 هجری. پایان.